به یه قسمت دیگه از قرارمون یادت نره خیلی خوش اومدین. اینکه لبای مثلا یه سی ولی 4-5 سی رو زدی تنگش. ما توی این سری برنامه 2 تا گروه متفاوت از آدما رو دعوت می‌کنیم و تلاش می‌کنیم تا اونا رو با اخلاقای متفاوتشون با هم آشنا کنیم. در انتهای هر برنامه هم چند تا از بچه‌ها حذف میشن و یه سری‌ها هم به مراد دلشون میرسن. توی این قسمت ما از یه خانم می‌خوایم که چند تا سوال بپرسه از هر کدوم از این گلپسرا که مهمون این برنامه ما پریاست و هر چقدر جواباشون از معیارهای پریا دور بود به انتخاب خود پریا توی هر مرحله یه پسر رو میتونه حذف کنه و در نهایت به شخص ایدئال خودش برسه. بدون معطلی بریم ببینیم نتیجه این رقابت چی میشه. خب پریا جان خیلی خوش اومدی. خودتو معرفی می‌کنی؟ مرسی. من اسمم پریاز، 21 سالمه، کارم مدلینگه و در خدمت شما امروز. خیلی هم عالی. میدونی امروز قرار چه اتفاقی بیفته؟ امروز ظاهرا که قرار من 4 نفر رو نبینم، ببینم قرار چی بشه. یه خورده میخوام بدونم تعریف خودت از رابطه چیه؟ اینکه رابطه رو چطور میبینی؟ و آیا وارد رابطه شدی، دوست داری بشی یا نه؟ خب طبیعتا با 21 سال سن نمیشه که تا حالا رابطه این نداشته باشم. داشتم و خب انتظارم از رابطه به نظر من آدم میره توی یه رابطه‌ای که حالش خوب باشه و آرامش داشته باشه توش. و خب چیزیه که هر کسی در حالت عادی میخواد. خب مثلا معیارهای خودت از یه مرد چیه؟ قد بلند. خب این واقعا پسر قدش باید بلند باشه. شما به نظرم طبیعیه. اینکه شما خودت قدت بلنده. قدت چند بود؟ 173. 173. خب قد بلند دیگه چی؟ مستقل باید باشه. من از پسر لوس خوشم نمیاد و خیلی رفتار مردونه باشه. و اینکه وای چقدر سوالت سخت بود. یه خورده این مسئله رو بیا بازترش کنیم. منظورت چیه که رفتار باید مردونه باشه؟ مثلا مستقل از لحاظ مالی صرفاً؟ هم مالی هم اجتماعی. کلا مثلا طرف من باید دستش تو جیب خودش باشه، وابسته پدر مادرش نباشه. بعد مثلا میگم یه مرد تفاوتش با پسر اینه که مثلا تو همش نگران اینی که آقا پسره بهم چیت نکنه، پسر مثلا فلان جا نره و فلان کس نگرده، ولی تو راجع به یه مرد هیچ وقت این نگرانی ها رو نخواهی داشت. یعنی نباید داشته باشی چون طرف پخته تره، خب تجربهش بیشتره. کلا اینطوری که دوست داری مثلا پارتنرت سنش خیلی بیشتر از تو باشه، بزرگتر باشه؟ سن عمدتا مهم نیست، اون رفتار و شخصیت هست که آدمو جذب میکنه. و تحصیلاتت چقدره؟ من دیپلم دارم، شاغلم، دیگه درسم ادامه ندادم، هیچ علاقه‌ای هم به درس نداشتم. خیلی خوب کاری کردی. من بر این باورم که آدمی که پول داره نیازی به تحصیلات نداره. هیچ کس الان به ورقی که دست تو میگه آی من لیسانس دارم نگاه نمی‌کنه، به درآمد تو جیبت نگاه می‌کنه. خب پریا جان حالا میخوام خط قرمزاتو برامون بگی. رو خانواده‌ام من خیلی حساسم، مخصوصا مامانم. اصلا کوچکترین توهینی باعث میشه کلا اون رابطه رو هر چقدرم که قدمت و عمق داشته باشه کلا تموم کنم. و دیگه خیانت هم که واسه همه هست و ادب. من از پسری که بد هم باشه واقعا بدم. خب هر کدومتون میخوام که 2 تا اخلاق خوب و 2 تا اخلاق بد خودتون رو بگین. سلام، من عرفانم، 24 سالمه، ساکن اندیشم، کافه دارم. زود عصبی میشم، خیلی فکر میکنم، خوبش رو بخوام بگم خیلی مهربونم و خیلی حساسم روی کاری که انجام میدم، یعنی باید تمیز انجام بشه. مهدی هم 23 سالمه و اینکه توی حوزه BTL فعالیت میکنم. خب اول اینکه استرس اندر درون من رفتم. اندر درون چیه؟ اندرون بدم خیلی بهتر از این حرفام. خیلی آدم احساسی ام، این هم میتونه خوب باشه هم میتونه بد باشه و به شدت متعهدم. بعدی اینه که خیلی زود عصبی میشم و اینکه خیلی وابسته میشم. درود بر شما. درود بر شرفت هموطن. سلام، مهرشادم، 23 سالمه، دانشجوی کامپیوترم، مدلینگ کار میکنم و مربی بدنسازی هم هستم. خب اگه بخوام 2 تا ویژگی بعد از خودم بگم، یکی اینه که زیاد فکر میکنم، دوم اینه که بعضی موقع زیاد عجولم. عجولی که خب اما بده. ویژگی خوبم اینه که ریلکسم و اینکه با معرفت. چطوری میشه هم عجول بود هم ریلکس؟ سلام، مهدی هستم، 23 سالمه، تهران زندگی میکنم، فوق دیپلم مدیریت کسب و کار دارم، شغلم هم آرایشگری. آدم عوض کن نیستم. بعدم هم اینه که
یه ذره غرور بیجا دارم، این که میدونی خیلی خوبه. اعتماد به نفس زیاد دارم. همه دارم، منم دارم. این اولیه بنده خدا خیلی به خودش مطمئنه. می‌خواستم بگم اولش اومدم هیچ بقالی نیست بگم من ماستم ترشه. هیچ ماستی هم وارد نیست که بگه شماره. بقالم ترشه. ولی خب بیشترشون حرفشون اینه که متعهدن، آدم عوض نمی‌کنن، همشون خیلی زود عصبی میشن. اون رو منو ندیدن. آقا من این نبودم، دروغ وارد بازی کردم. بعد متعهد بودنم که هر 4 تاشون متعهدن، حالا به چند نفر خیانت کردن خدا. آره اونجاش خیلی قضیه جالب تر میشه. کفش شماره 1 اصلا تایپ من نیست، سلیقه من نیست. جدیداً همه تیپ بگ استایل دوست دارن. حالا ما امروز با تیپ بگ استایل فول اومدیم. کاملا نرماله. آره دیگه حالا و خب به نظر من الان شماره 2 و شماره 4 به نسبت از همه مرتب ترن، از 2 تای دیگه مرتب ترن. شماره 3 نه مرتب نیست. از لحاظ مرتب نه زیاد، ولی خب لول بندی بخوام کنم اول شماره 2 بعد شماره 4 بعد شماره 3 بعد شماره 1. چی شد که رابطه آخرتون به کات کشید؟ چرا؟ رابطه من رابطه بودش که قرار بود به ازدواج ختم بشه، ولی خب یه مقدار شناختمون توی رو دوستیمون اینجوری شدش که به درد هم نمیخوریم، چون اون یه مقدار حرف مادرش توی زندگیش تاثیرگذار بود و من یه همچین چیزی رو نمیپذیرفتم و باعث شد که جدا بشیم. خب اولی که شما گفتی که من باور نمی‌کنم سینگل باشن. خب اگه سینگل نبودیم که اینجا نبودیم، دست تو دست جای خوبتر بودیم، نه این پشت تو جای تنگ. همش اینا برای کنکاش، برای رسیدن به هدف. و دوم این که من از طرفم خیانت دیدم. من چرا فکر می‌کنم این داره رپ می‌خونه؟ یعنی خودم با کسی باشم 0 تا 100 رو براش میذارم. واقعیتش اسمش تو لاتاری در اومد رفت آمریکا. دروغ میگی، به خدا دروغ میگی، به علی دروغ میگی عزیزم. نه بگو دستم رو سر ما بکش. بده من. خلاصه بگم به سردرد بیارم. خلاصه مفید بگو. خلاصه مفیدش اینه که یهو پرده رفت کنار. دورت بگردم خانواده یعنی نشسته چی؟ اینجا. یکی یهو ظاهر طرف نمایان شد، هر چی که بود و هست. متوجه شدم. آخه خب راجع به شماره 1، خب تو به عنوان یه آدم وقتی با خانوادت بزرگ بشی طبیعتاً حرفشون تو زندگی تاثیر خواهد داشت و چه بسا دختر که باشی بیشتر و مامانت باشه خیلی بیشتر. خود من الان مامانم بگه بمیر میمیرم. خب بگه طلاق بگیری طلاق میگیری؟ شما خیانت دیده بود؟ یعنی شما خودت هیچ وقت تحت هیچ شرایطی ممکن نیست خیانت کنی؟ همیشه اون اول همه فکرامو میکنم، تصمیمو میگیرم، با آینده فکر میکنم، بعد وارد رابطه میشم. رابطه‌ای که بدونم ته نداره و قرار نیست به جایی برسه همون اول واردش نمیشم که بخوام خیانت بکنم. انقدر تو خودم میبینم که این حرفو سفت میزنم. درود بر شما. توی کتابو نخونی میدونی وسطش قراره چه اتفاقایی بیفته؟ درود بر شرفت، ولی یه چیزای معلومه خب از جلوش. خب ببین یه تایمی و مشخصا افراد با هم حالا دوستی میکنن، رفت و آمد میکنن. من اون داستان جدی شدن رو میگم، یعنی ممکنه 1 سال زمان ببره، ممکنه 3 ماه زمان ببره. اصلا خودم انقدر بعد از طرفم مطمئن باشم که به اون قصد برم جلو. با عرض پوزش و معذرت شماره 1 رو عرض میکنم. فیسن خیلی سویت و گوگولی تر از چیزی بود که نشون میدم. ولی خب با توجه به دلایلی که آوردی و خب این که داشتی میگفتی کیس ازدواج بوده، من زیاد با این نتونستم کنار بیام که تو طرفو کیس ازدواج دیدی در صورتی که اصلا نمیشناختیش. How it's possible. قضیهش مفصل اینجاست. میکروفونو بگیر بالا برادر. Best wishes for you. اولین نفری که رفت من مثلا این حسش کردم که اون کفشی که پوشیده بود نه اصلا به استایلش میخورد. تصمیم گرفتم که خب این اولین نفری میتونه باشه که بره کنار. اصلا نمیدونم چجوری بود، میدونین یه ذره سخت بود از رو ظاهرمون، اول از رو کتونیام بودش که خدافظ. شاید واتساپ میکردیم. خب اگر قرار باشه بریم سر دیت، لوکیشن اولی که قرار بریم کجا خواهد بود؟ لوکیشن اول اینکه من خیلی کافه باز نیستم. چی بازی؟ حس میکنم یه ذره دیگه خاص شده. دوست دارم توی فضا باشم، یعنی دوست دارم با طرفم راه برم، تو فضا اونجوری باشی؟ صحبت بکنم، توی فضا باشم، تو مردم باشم. مهدی برگشت گفتش که کافه نمیرم لوسه. کجا میخوای بری؟ فضا. بریم پارک. پارک باشه،
من ترجیح مثلا پارک ملت، نیاورانی. پارک مگه جای قرار گذاشتنه؟ دیت اول به طرف یک پاشو بریم پارک. یه حالتی داره داداشمون انگار همه رو برده پارک ملت تو قرار اول. من گفتم فرق نداره پارک ملت نیاورانی. من شمشیره رو نمیتونم داشته باشم. بزنم واسه همینجا ستاشون رو نصف کنم. خب آقا مرشد برای قرار اول چون میخوام یخمون یه ذره آب شه ترجیح میدم کافه نریم، خیلی کلیشه‌ایه. یه شهر بازی یا جایی بریم که یه اکتیویتی خوبی با هم دیگه انجام بدیم، یخمون باز شه. دیت اول شهر بازی. بخوایم اون یخ بینمون رو آب کنیم به نظرم بهتره یه اکتیویتی که هیجان انگیزم باشه با هم دیگه انجام بدیم. اول اینکه آدم طرف مقابلش سوال نمی‌کنه که کجا بریم، چون کار قشنگی نیست. ولی حالا من از شما دارم سوال می‌کنم، شما دوست داری برای قرار اول کجا بریم؟ من ترجیحم یه حالا شام توی یه رستورانیه، چون من به عنوان مثال من منو دست گرفتن کسی که دارم باهاش میرم سر دیت واسم خیلی مهمه. فرم قاشق چنگال دست گرفتنش خیلی واسم مهمه. اون آداب معاشرتش خیلی برام مهمه. اینکه شما گفتی اول چی برعکس شد؟ شما وقتی با پارتنرت بری بیرون کی باید حساب کنه، حالا کافه یا رستوران؟ خب اینکه 100% من پسر یعنی باید حساب بکنه، ولی اگه خیلی تایم طولانی تر باشه و این داستانا من در حال جمع کردن مال برای تشکیل خانواده باشم، کمکم هم بکنه ممنونش میشم. و اینا چیزی نمیخوام از طرفم که بگم نه حتما باید کمک مالی بکنه یا نمیدونم حساب بکنه و این داستانا. اصلا نداشته باشم کافر رو برم جلو، اصلا برای چی باید اوکیشم با طرف؟ جمع کردن مال. خب آقای مرشد 100% دیت های اول رو که من حساب میکنم. بعد از اون اگر خود دختر این اخلاقو داشته باشه که بهم بگه از این به بعد دونگی حساب کنیم یا شیر کنیم با هم دیگه، من مشکلی باش ندارم. خب آقا مهدی اینکه یهو مثلا بری تو کافه رستوران هر جا بعد بگی تو حساب کن خیلی کار فولیه واقعا. منم هیچ وقت مثلا خودم به شخص خودمو میگم، من دیدم این آدما رو که میگن حساب کن، ولی من خودم به شخص هیچ وقت روم نمیشه بگم بیا حساب کن. نه باید ولی خب نه کلا اینجوری نیست. ولی اینکه طرف مقابل خودش بگه من این باره حساب میکنم یا مثلا بعد 5-6 بار من حساب، حس خوبی آدم میگیره. یعنی عمدتاً هیچ کدومتون هیچ مشکلی با اینکه دختر بخواد حساب کنه نداری دیگه چه مشکلی؟ خب بخواد حساب کنه حساب میکنه دیگه. قرار نگرفتم که مثلا طرف بیاد حساب کنه. خب تو موقعیتش قرار نگرفتی، یعنی کلا دوست دختر تو رو به چشم اسپانسر دیدن؟ نمیدونم، شاید میبی. خود من همیشه حالا دیت اول باید پسر حساب کنه، چون خب بالاخره کسی که مهمون کرده طبیعتا حساب میکنه. ولی خب خود من بر این باورم که از یه جایی به بعد یا باید دونگی باشه یا مثلا اگر 3 بار پسر حساب کرد یه بارم تو حساب کن، طرف اسپانسرت که آره دیگه بابا، دوست باشید به یکی فشار نیاد دیگه. چقدر رفیق بازین؟ خیلی آدم رفیق بازی نیستم، یعنی افرادی که دور و برم بودن اونقدر برام صدشون رو نذاشتم جوری که من صدمو گذاشتم براشون. خب به هر حال آدم یه نفر رو میخواد که رازدارش باشه، باش رفاقت کنه، بره بیاد. اگه این 1 نفر 2 نفر به عنوان رفیق باز حساب میشه، آره من چند تا رفیق خیلی خوب دارم که همه جوره قبولشون دارم، اونجوری به حساب کنیم رفیق باز. الان من میگم بیا بریم بیرون، رفیقت هم همزمان با من میگه بیا بریم بیرون، با کدوم میری؟ رفیقم مشتی‌تر از این حرفاست، خوشحال میشه من با پارتنرم برم بیرون. بدشی. خب آقا مرشد راجبه دوستای زیادی دارم باشون وقت میگذرونم، ولی اونقدی رفیق باز نیستم. وقت باهاشون میگذرونی ولی رفیق باز نیستی؟ یعنی اونقدی رفیق باز نیستم که کل تایممو اختصاص بدم به رفتن بیرون با رفیقام و از کار و زندگی و بقیه بزنم. اگر همزمان من با رفیقت بگم بیا بریم بیرون چی؟ من اومدم گفتم که خب اگر قرار باشه من بهت بگم بریم بیرون رفیقت هم بگه، با کدوممون میای؟ ممکنه بگن با من، ولی شرط می‌بندم دروغ میگن. اگه همزمان بگین با شما میرم. قشنگ معلومه داره الکی میگه. قشنگ معلوم بود. گفتش دیگه در این حد که نگفتم. نه بستگی داره که اول کی ست کرده باشه. داداش مگه بونگاه؟ تایمو. مگه داری میری دکتر اومدی وقت بگیری؟ تالاره بدم. کی اول وقت گرفته باشه، چشم و دلم روشن. خب آقا مهدی چی بود سوال؟
یا این که بگیری رفیق باز، این کلمه خودش کلا یه 7 8 10 تا رفیق دور هم باید جمع من باشه. چرا نمیفهمم این داره چی میگه. 2-3 نفریم. من خودم خیلی آدم رفیق بازیم. رفیق باز از لحاظ تعداد نه، یه دونه رفیق دارم که هر جایی باشم بگه پریا دویدم واسش. یه ایرادی میخوام از یکیتون بگیرم. مرشد چرا زبونه کفشتو نکشیدی بالا؟ زبون کفشم نکشیدم بالا. نه. شلوارم راست است دیگه، اومده رو کفشم الان. حس میکنم زبونه کفشتو نکشیدی بالا. من خطایی دیده. خطای دیده. آره مطمئن. یه نکته دیگه هم که فکر کنم خیلی درک درستی از مد نداشت. چرا کفشو تمیز نکردی؟ کفشامو یکی از بچه‌ها الان پا گذاشت رو کفشم. چقدر دروغ تابلویی گفت. دیده؟ چرا کفش تمیز نیست؟ بچه‌ها لگد کردن. خب کفش سفید نپوش، مگه مجبوری؟ یه الان پسرعموی 3 ساله منم فرق شلوار راسته و اسکینی رو میدونه. مهدی تو این سرما به چه دلیلی الان شما شلوار زاپدار پاشه؟ یعنی پری یخ قشنگ می‌ریزه. گرفته رو لباسا. نه من قول میدم برم لباس بگیرم. دیره دیگه، خیلی دیره، اینجا باید پلی. دیگه دیره. دیره دیگه، خیلی دیره، اینجا باید پلی. ممکنه شما یه چیزی بگی که نزدیک باشه به اون چیزی که من میخوام، ولی ما دقیقاً میخوام تو فیلم. قول. خب با عرض معذرت من میخوام مرشاد رو عرض کنم. اوه چه بچه گناه داری، چقدر همشون مظلومن. ناراحت شدم. گناه چقدر همشون مظلومن. آوردی من اینجا به وظایف. کارت بزنی خونش در خیلی نمیاد. خوشحال شدم ازش. همچنین تو به دوست دختر رفته بودم میکنم. آره. به دوست دخترت بگو بیاد یه دستم رو سر من بکش. اگه میومد که میگرفتمش که با هم بریم. بالاخره باختی دیگه. باختو من ندادم، تو دادی. بهترین دفاع حمله است. ماشاءالله مرشاد. خداحافظ. دیدی چی از دست دادی؟ خیلی هم ولی توقعم خب از خودم بیشتر بود. یعنی بچه‌ها که تو بک استیج دیدم فکر می‌کردم اول یا دوم نهایتاً بشن. آره فکر کنم آخرش هم خودش یه ذره پشیمون بود که چرا منو حذف کرده، ولی دیگه کار از کار گذشته. دیر اومدی خیلی دیره، جای دیگه دل اسیره. به چیز میبرم. الان تو ذهنتون من چه شکلیم؟ نچرالم، پلنگم، کلا یه چیز کلی که الان تو ذهنتون از من شکل گرفته. راستیتش بخوام بگم حس نمی کنم که نچرال باشه. حس میکنم که قدتون بلنده، توپارید و اینکه لبای مثلا 1 cc ولی 4-5 cc رو زدی تنگش دیگه. جونم برات بگه بینی عمل شده و البته تنها کسی که عمل کرد بابای منه، ولی موجای به شدت بلند و امیدوارم که لنز نداشته باشی. یعنی لنز من ببینم توشش همونجا خودم پرت میکنم. کجا پرت میکنیم؟ یه راهی پیدا میکنم. آماده کنیم. من یه راهی پیدا میکنم برای محو خودم. خب به نظرتون ما مشکیه یا بلونده یا چی؟ به لاک پات میخوره مشکی. اینجوری چه است. ربطی داره؟ از روی لاک پای من رنگ موهای من حد زدی؟ کلا آدما این که مثلا تیپ و ظاهرشون ست میکنه. الان تو ذهنش خیلی داره درست میچینه مثلا همه الان یه چی. دختر بلوند باشه باید لباس زرد تنش کنه. نه لاک سفید میزنه. بدنش هم برنز. این مهسا داشته قبلا. دقیقاً. دوست دختر قبلیش مهسا بوده. یا مهسا بوده یا سارا. I swear God. یه هنری که دارین و بهش افتخار میکنین. ببین 100% اون چیزی که تو میخوای بشنوی رو متاسفانه ندارم. اون هنرهای خیلی شیک و خفن، ولی در کنار همه این داستانا گیمر خوبیه. ماشاءالله بابا توی بنازم. مسابقات فیفا مقام آوردم و میتونم به خودم افتخار بکنم تو این موضوع. انتظار داشتم یه سازی، یه گیتاری، پیانویی. آقا تو پس فردا بچه دار میشی، بچه‌ت ازت میخواد یه چیزی یادش بدی. میخواد بگی من اولین نفر بودم توی فیفا یادش میده دیگه. What's the point؟ و اینکه تو همون حوزه کاری خودم هم طرح‌های خیلی زیادی برای تیزرایی دادم که توی تلویزیون پخش شده و ایده هام مفید بوده. چه قشنگ گفتم. قشنگ حرف میزنی. درود بر شما. درود بر شرفت. خب
ما قطعا پسریم. نه منم نقاشی دخترم. نباید الان بلد باشیم، ناخونکاری نه در حد آرایشگری ما بلدیم. بذارین از هنرام بگم یکم خجالت بکشید. شما بگو. من 21 سالمه. شما چند سالته؟ من 21 سال. آفرین به این شجاعت. ببین با این سن کمش چقدر آمادگی داره، چقدر پسر خوبیه. هم ناخونکارم، هم خیاطی مزونی بلدم، هم مدلم، میکاپ بلدم، زبان درس دادم، دیگه ادمینی کردم، عکاسی بلدم، باری کلا. تعمیرات تخصصی موبایل بلدم. من یه هنر دیگه هم دارم. صدا بچه بلد. قربونت دارم. دادوس خوبم من. قوی بود. نه خدای قوی بود. بابا من تو رو خیلی دوست دارم. خیلی باحاله. داری مخم. بچه دوست داری؟ میترسم بیشتر. میشه بگید بانو بیاد؟ چند تا بچه میخواد؟ یه دونه. یه دونه. والا تو این شرایط خرج مخارج سنگینه. خرج من رو چجوری میخوای بدی؟ خیلی آسون. من اگه بچه اولم دختر باشه که هیچی، همون یه دونه کفایت میکنه. اگه پسر باشه انقدر اقدام میکنم تا دختر بشه. دیگه تعدادش اون موقع دست خودم نیست. یعنی خدا تعیین میکنه. دختر دوست داره. آقا اومده من پسر میخواستم. به تو چه میگی؟ تو قراره نگرش داری؟ خب پسر میخوای مال خودت. خب میاریم مال شما. من نمیخوام. واقعا پسر باز. البته لازم به ذکره که اینو بچه‌تون قراره بعداً تو یوتیوب ببینه. بابا جان دروغ گفتم عزیزم. تحت تاثیر و جو بودم. نه ولی جدی، حالا خارج از شوخی این داستانا اصولیش دوتاه. یعنی اگه بشه قسمت بشه یه دختر یه پسر عالیه. دوتا دیگه بیشتر از اون توانشو ندارم. بعد خودم اهدا کنم اینجوری. خودم بذارم دیوار برای فروش قیمت مناسب. 2 تا بچه میخواد. منم باید بزرگ کنم میشه 3 تا. یه چیز خوب کلی بخوام بگم، از لحاظ استایل و کلا خصوصیات مهدی، ولی خب از لحاظ اینکه انعطاف پذیرتره و همه چی کنار میاد، مهدی. و اینکه من انتخابم مهدیه. اینم حالا دوری بعد بفهمه. من انتخابم اینه که مهدی شماره 2 حذف بشه با عرض پوزش. خب مهدی جان میکروفونو بگیر. هلو. های. سلام. خب صحبتی داری؟ حرف آخری. اطلاعی ندارم. نمیدانم. خیلی خوشحال شدم از قربان شما. داشتنی. امیدوارم که بهترین ها واسه اتفاق بیفته. ممنون. خداحافظ. بای. بای. کوتاه‌ترین شکست عشقی بود که تو زندگیم دیدم. ای بابا. از اون اولی 3 ساعت داشتم من تعریف میکرد کتونی من فلان. اگر بیای بیرون ببینم بچه خوبی نیستی یکی دیگر رو میارم تو. خلاصه که اینجوریه. در اصل برای همه جوونا آرزوی موفقیت میکنم. امیدوارم که برسن به اونی که لایقشونه. بابا به افتخارم. سخنران خوبیه. نه یا بیرون. بیام. بفرمایید. وای خیلی سخته. بذار من راستم بیشتر دوست دارم. از اینا نگاه کن. درود بر شما. سلام. نه بچه مرتبی انتخاب کردم، راضیم. خجالت میکشی. اون پشت داشتی میدریدی. قول یه دونه بی ام داده. اون کات میشه. کاتش نمی‌کنی. کات نمیشه. بحث میکنی؟ اذیتت میکنم. برنامه تموم شد و حالتو میگه. بحث نکن. پسرم میخواد. پسر میخواد. دختر پسر اینجوری. دختر. پنجره بود. ببخشید داشته باش. پنجره میزنش بود. بعد مگه خودت از بالکن ننداخته بودی پایین؟ نه هستم. اون خب پدر بچه سالمه. حستو بگو. فکر می‌کنی من این شکلی باشم که نه خدایی. نه فکر می‌کردم خیلی الان آدم خیلی توپرتر. دیگه از این توپرتر چیز خیلی بود. لاغرم. نه یه آدم خیلی تو پلنگ تصور کرده بودی منو. رابع اسکوئی تو ذهنش بود. یه 5-6 سی ژل رو لبم باشه. اینقدر گونه با موهای بلوند. انسان جایز الخطاست دیگه. ای وای خجالت میکشم. وای خدا چقدر بچه چی میگن؟ چی به حیا؟ معجوب به مأخوذ به حیایی. خلاصه من در خدمتتون هستم. خب اگر بی ام رو بر من گرفت. عزیزم من بی ام داشتم الان اینجا نبود. کجا بودی؟ الان بی ام داشتی کجا بودی؟
همش وعده، همش وعید، همش این ذوقای قبل اوکی شدن، آره دیگه قبل اومدن بیرون. بفهمید بذار من بگم بفهمید چی. نفر اول راستیتش داره. نه فکر می‌کردم اصلا بدون اینکه طرفم ببینم و اتفاقا ندارم. اگه اعتماد به نفس داشتم شرایطم خیلی بهتر از این داستان بود. ولی خب خیلی برنامه باحالی بود. دم همه بچه‌ای که اون پشت دارن زحمت میکشن، شما نمیبینیشون گرم. منو دوست داشته باشی، من بچه خوبیم باشی. تجربه خیلی جالبی بود. من تا حالا واسم اتفاق نیفتاده بود همچین چیزی، خیلی خوشم اومد و خب چالش باحالی بود به نظرم. امیدوارم که شما هم توی این موقعیت قرار بگیرین، شاید منو بیشتر درک کنین. مرسی که با ما همراه بودین. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. بای. خب بچه‌ها مرسی که تا آخر ویدیو رو همراه ما بودین و مثل همیشه منتظر نظرهای شما توی کامنت ها هستم.